به نظر تو میتونیم از یه ربایی به عمق اندیشه یه فیلسوف پی ببریم یا از اون بفهمیم که این اندیشه برای چه زمان و چه مکانی بوده؟ تو طول تاریخ انسان زیادی بودن که تونستن زندگی ما رو تحت تاثیر قرار بدن. اما خب بعضی از اونا برجستن و تاثیراتشون جهانیه. یعنی نمیتونیم به یه فرهنگ یا ملت یا یه قوم و نژاد نسبتشون بدیم. امروز رفتیم سراغ یکی از همونا، عمر خیام. قبل از اینکه این ویدیو رو به صورت کامل شروع بکنیم حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید و نظرتون رو راجع به این ویدیو بنویسید. این بهترین راه حمایت از ماه. مرسی که هستید. بریم سراغ ادامه ویدیو. این چرخ فلک که ما در او حیرانیم، فانوس خیال از او مثالی دانیم. خورشید چراغ دان و عالم فانوس، ما چون صوریم کاندر او حیرانیم. خیلی از ما عمر خیام رو فقط به عنوان شاعر میدونیمش و چند تا ربایی ازش در مورد مرگ و زندگی شنیدیم. این مرد یه نابغه بوده، یه نابغه‌ای که هم ریاضیات رو متحول کرد، هم یه تقویم دقیق تر از زمان خودش رو حتی ابداع کرد و سعی کرد به بزرگترین سوال‌های فلسفی تاریخ توی شعر خودش صحبت بکنه. آماده این رازا رو بشنوید؟ خب پس بریم سراغش. خیام فقط یه شاعر نیست، یه ذهنه که زمان و مکان رو نمیشناسه. یه آدمه که تونسته زندگی، مرگ و حتی کوچکترین لذت‌های زندگی روزمره هم از زاویه متفاوتی ببینه که هیچ وقت ندیده شده. تو قرن 11 وقتی که نیشابور که از بزرگترین مراکز علمی و فرهنگی جهان بود، خیام داشت از مرگ حرف میزد. از این حرف میزد که همه چیز یه روزی تموم میشه، ولی اون تموم شدن زیبایی‌های زندگی رو داره میسازه. وقتی که از ریاضیات صحبت می‌کنیم، خیام اولین شخصی که معادلات درجه سوم رو حل کرده. یا حتی تقویم جلالی هم طراحیش دست خیام بوده که جزو دقیق ترین تقویمایی هم که توسط بشر ساخته شده هستش. خیام همزمان یه شاعر، یه ریاضیدان و یه فیلسوف بود. اما خب چیزی که خیامو خاص میکنه دیدگاهش نسبت به مرگ. مثلا اگه به رباعیاتش نگاه کنیم میبینیم که خیام مرگ رو بخش از طبیعت و غیر قابل اجتناب داره میدونه. اما خب چیزی که خیامو خاص میکنه اینه که مرگ رو با دیدگاه خوشبینانه و حتی لذت بخش بهش میبینه. اصلا قصد خیام اینه که به ما یادآوری کنه که زندگی کوتاه، هر لحظه برای ما ارزشمنده. به جای اینکه ترس از مرگ رو داشته باشیم یا خودمون رو درگیر آینده بکنیم که اصلا معلوم نیست چی میشه، باید همین لحظه رو زندگی بکنیم. انگار داره به اون میگه که داداش بیا این لحظه رو بگیر، با دوستات خوش بگذرون و عشق بورز و شراب ناب بخور، چون آخرش هممون میشیم خاک. خیام حتی در مورد این آدمایی که زندگی میکنن و همش توی شکوه و جلال بودن و الان زیر خاک رفتن، یه شوخی خیلی طنزی داره که میگه شاید همین خاک توی کوزه شراب باشه که الان دست توه. این نگاه خیام خیلی صمیمانه است، چون از زندگی فرار نمیخواد بکنه. به خاطر همینم میگه که آقا مرگ بخش از چرخه زندگیه. یعنی نباید اینقدر از زندگی بترسیم و باید با آغوش باز تمام سختی‌ها و لذت‌ها رو بپذیریم. برای خیام مرگ پایان نیست، یه جورایی یه یادآوری اینه که زندگی رو عمیق‌تر درک کنیم و حتی لحظه‌های ساده رو و معناهای بزرگتری رو بخوایم براش پیدا بکنیم. به نوعی انگار داره با اون درد و دل میکنه، میگه که هممون میمیریم، پس تا هستیم بهتر که حسابی از زندگیمون لذت ببریم. خب حالا بریم سراغ یه عالمه راجع به خیام و کارهای عجیب و باحالش صحبت کردن. خیام عاشق آسمون شب بود. ساعت‌ها با ستاره‌ها زل میزد و فکر میکرد که این همه ستاره چجوری به دنیا اومدن. این سوال خیلی ساده به نظر میرسه، چون توی اون زمان همه مردم دنبال چیزای مسخره بودن از ستاره‌ها و علت‌های مختلفی ازشون میگفتن که خیلی عجیب و غریب بود، ولی خیام دنبال جواب علمی بود. خیام فکر میکرد که ستاره‌ها یه جور پیام‌هایی از طرف خدا هن. اون معتقد بودش که مطالعه ستاره‌ها میتونه باعث بشه که ما به اسرار عالم حتی پی ببریم. اما خب چیزی که بیشتر در مورد خیام شناخته شده درک اون از محدودیت‌های بشری و توانمندی انسان در مقابل اوناست. تقویم جلالی یه جور شاهکار نجومیه که یکی از مهمترین ساختای خیام. این تقویم خیلی دقیق‌تر از تقویم‌های قبلی بودش که توی اون زمان داشتن ازش استفاده می‌کردن. خیام برای ساختن این تقویم باید حرکت خورشید و ماه رو با دقت خیلی زیادی محاسبه میکرد و باید میفهمیدش که زمین چقدر طول میکشه تا دور خودش و دور خورشید بچرخه. این کار خیلی سخت بود، اما خب خیام با هوش و
ذکاوتش تونستش که از پسش بر بیاد. چیزی که خیلی هم جالبه اینه که خیام قبل از حتی گالیله که بخواد اصلا بیاد بگه که زمین گرده، اون گفته بود که زمین گرده. البته خب اون نتونست به صورت یه نظریه بیاد ثابتش کنه، ولی خب توی شعری که اول ویدیو براتون خوندم این موضوع رو به صورت خیلی جدی برجسته میکنه. خیام یه جوری پیش بینی کرده بود که دانشمندان آینده قراره چی رو کشف بکنن. اون توی دل علم و منطق نگاه عمیقی هم به فلسفه داشت و این نگاه اون رو به یکی از برجسته ترین فیلسوف‌های تاریخ هم تبدیل کرد. اما خب کنار همه دستاوردهای علمی خیام، اون چیزی که اون خیام و یک شخصیت بی‌نظیر توی تاریخ اندیشه بشری تبدیلش کرده، نگاه عمیق و فلسفیش به زندگی، مرگ و تقدیره. تو آثار خیام پرسش‌های بی‌پاسخ زیادی درباره معنای زندگی، سرنوشت و ماهیت وجود به چشم می‌خوره. خیام تو بحث دین و ایمان یه آدم خاص بود. نه اینکه بگیم کلا مخالف دین بود یا بی‌اعتقاد، ولی خب زاویه نگاهش خیلی شکاکانه و متفاوت بود. اون بیشتر اهل سوال کردن بود تا جواب دادن. انگار برای خیام دنیا پر از رازایی بودش که نمیشد راحت و با قاطعیت در موردشون بخوایم صحبت بکنیم. به خاطر همینم توی شعراش همیشه ردی از شک و تردید پیدا میکنیم. مثلا میپرسید چرا باید دنبال چیزایی باشیم که معلوم نیستش اصلا وجود دارن، یا چرا باید چیزی که تا حالا اصلا ندیدیم اینقدر برامون اطمینان آمیز باشه. خیام معتقد بودش که ما آدم‌ها به جای اینکه همش فکر و ذکر خودمون رو بذاریم روی چیزهایی که شاید اصلا بهشون نرسیم، بهتره که از همین زندگی که داریم لذت ببریم و لحظه‌ای رو که حال توش هستیم دریافت. جالب اینجاست که این نگاه نه از روی یأسه نه از روی طغیانه. خیام از اون دسته آدمایی بودش که با ذهن باز به همه چیز میومد نگاه میکرد. وقتی توی شعراش از دین یا خدا حرف میزد، بیشتر داشت از این میگفتش که باورهای مرسوم ما چقدر میتونن ناقص یا حتی محدود کننده باشن. اون معتقد بود که حقیقت شاید خیلی بزرگتر از این حرفا باشه که بخوایم ما حتی بیاریمش توی چارچوبای انسانی. یه نکته دیگه هم اینه که خیام همیشه ما رو به خودشناسی دعوت میکرد. انگار میگفت حقیقتی که تو دنبالشی شاید تو خودت باشه، نه بیرون از تو. این طرز فکر خیلی مدرن و جلوتر از زمان خودش بود و خیلی بعدها هم فیلسوفای مثل شوپنهاور و نیچه این مدل فکر رو جهانی کردن. برای خیام شک کردن یه فضیلت بود، نه یه ضعف، چون به نظرش فقط کسایی که جرأت شک کردن دارن میتونن واقعا چیزی رو بفهمن. خلاصه خیام یه جورایی ما رو تشویق میکرد که به جای ترسیدن از سوالهای بی جواب باشون زندگی کنیم و از کشف کردن دنیا لذت ببریم، حتی اگه هیچ وقتم به جواب منطقی نرسیم. تاثیر خیام روی جهانی تاثیر خیلی بزرگ توی دنیای علم و ادبیاته. تاثیرش نه فقط توی ایران بود، بلکه توی تمام جهان بود که هنوزم توی دنیای ادبیات و فلسفه جایگاه ویژه‌ای داره. اما خب تاثیر بزرگترش میشه توی ادبیات و شعر باشه، مخصوصا رباعیاتش که همه دنیا رو هم شگفت زده کرد. شاید معروف‌ترین ترجمه‌هاش رو ادوارد فیتزجرالد انجام داد. وقتی که فیتزجرالد رباعیات خیام رو به انگلیسی ترجمه کرد، خیام رو به دنیای غرب معرفی کرد و باعث شدش که شهرتش مرزهای ایران و اسلام رو فراتر ببره و این ترجمه باعث شد که خیام یکی از بزرگترین شاعرای جهان شناخته بشه. خیام یه شاعر شکاک و آزاداندیش بود که هیچ چیزی براش اطمینان آمیز کامل نبود. نگاهش به دنیا باعث شد که خیلی از مرزهای فکری هم حتی بخواد شکسته بشه. مثلا گفته بود دنیا همینطور که هست به خوبی وجود داره، که یعنی نباید همیشه دنبال جوابای قطعی بود. باید از لحظه لذت برد و زیبایی‌ها رو توی هر چیزی پیدا کرد. این دیدگاه تاثیر زیادی روی خیلی از اندیشمندان گذاشت و هنوزم این فلسفهش توی ذهن‌ها مونده. و جالبتر از این که خیام تاثیر زیادی هم توی فلسفه و حتی علم هم داشت. برای خیلی از فلاسفه غربی اندیشه‌های خیام به عنوان یک مدل جدید برای دیدن دنیای اطرافشون مطرح شده. یعنی حتی کسی مثل آلبرت انیشتین هم خیلی از افکار خیام ازش الهام گرفته. در کل خیام با شک و پرسشگریش همیشه به دنبال حقیقت بود و هیچ چیز رو قطعی نمیدونست. این نگرش آزاداندیشانش هنوز بعد قرن‌ها الهام بخش خیلی از افرادی که توی دنیا هم دارن زندگی میکنن. پیام خیام برای زمان ما اینه که با فلسفه‌ای که داشتهش در واقع خیلی به دنیای امروز داره شباهت پیدا میکنه. تو هستی که به سرعت همه چیز تغییر میکنه، تکنولوژی با بحران‌های اجتماعی و محیط زیست و حرف‌های خیام هنوز انگار کاربرد دارن در کنار هم و اینکه هیچ وقت نباید از دنبال کردن حقیقت دست برداریم. کنار هم دیگه اگر جواب‌ها هم حتی پیدا نشه، دنیا امروز پر از اطلاعات مختلفه. به طور خاص خیام از ما میخواد که توی لحظات زندگیمون حاضر باشیم و اینکه زندگی به سرعت میگذره و چیزهایی که به ظاهر مهم هستن ممکنه زود فراموش بشن.
پس بهتره که از همین لحظاتمون بریم لذت ببریم و از زیبایی‌هایی که توی همین دنیا هستش این لذت رو ببریم. خیام به ما یاد میده که دنیا نه فقط به عنوان یک امتحان یا دردسره، بلکه به عنوان یک فرصت برای فهمیدن و لذت بردن از زندگی باید دیده بشه. در واقع فلسفه خیام برای زمانه ما مثل اینه که چشمات رو باز بکنی و بدون تعصب بخوایم دنیا رو ببینیم. خودمون رو از فشارهای دنیای بیرونی آزاد کنیم و به دنبال حقیقت و آرامش درون باشیم. این پیام خیلی به درد روزگار ما میخوره، چون دنیای امروز با همه سرعتش نیاز داره که انسان‌ها بتونن در لحظه زندگی بکنن و به عمق معنای واقعیشون پی ببرن. به طور خلاصه پیام خیام برای ما اینه که از زندگی لذت ببر، شک کن، سوال کن و همیشه دنبال حقیقت باش، حتی اگه جوابش هم واضح نباشه. میخوام این ویدیو رو با یه ربایی زیبا از خیام تموم کنم. برخیز و مخور غم جهان گذران، بنشین و دمی به شادمانی گذران. در طبع جهان اگر وفایی بودی، نوبت به تو خود نیامدی از دگران. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید. اینجا براتون میذارم ویدیوهای متفاوت ما در رابطه با فلسفه یا افراد و اشخاص متفاوت رو حتما پلی لیست رو سر بزنید و از ما حمایت کنید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.